به من گفته بودین که مامان بزرگش هستین؟ اگه میگفتم که زنم یا حاله هستم حتما نمی اومدی نه؟ یا می اومدی؟ راستی تو پسر عاقل و تحصیل کرده‌ای به نظر میرسی ماشاءالله. بله. من نمیدونم که چطور باهات حرف بزنم. اول اینو بگو که حاله در مورد من چیا بهت گفته؟ یا در مورد هممون؟ باشه تو نمیخوای بگی، اصلا اشکالی نداره. من که میدونم. اون همون چیزایی رو گفته که به همه میگه، این که ما خیلی ظالمیم، به خصوص من. درسته؟